Bismillahirrahmanirrahim. Welcome to my new training series of CSS cascading style sheet language, HTML hypertext markup language, JavaScript scripting language. خب یک اندروید وب اپلیکیشن و تمپلیت ایجاد میکنیم. کودش از خودم است. دیزاین و استایل CSS شده و کد جاوا اسکریپت HTML بالایش اپلای شده و استایل CSS زیاد 99% استایل CSS اپلای شده. البته کدش از خودم است. از خودم تراب خان رن میگیم. خب به این شکل وب اپس برای ما ایجاد میکنن. بالا ببینید یک پرپل بوردر است، باز blue like sky هیدر است. نوشته از www.afghanayouth.com/black flag from خراسان پیج و بنر است، هیدر است. بالای هیدر البته نویگیشن بار و دراپ داون منیو داریم. وقتی که بالاش کلیک میکنیم به این شکل افکت داره. افکت سیاه داره، رنگ بلو است. وقتی که سلاید باز میکنیم توجه هستیم سب منیو افکت به این شکل است. به این شکل افکت داره و وبسایتی که در بک‌گراند داریم او را هم میتونیم که ببینید. توجه هستیم وبسایت پایان و بالا کردن میتونیم. این استایل نویگیشن بار کلش البته خود ما کردیم. متوجه هستین به این شکل است. وبسایت دیده میتونیم و پس هاید میکنیم. اینجا آرتیکل داریم و یک باردر بسیار بزرگ داریم به این شکل. The metabolism ideological mechanisms of the Android web application with professionalism method to control and create ideas. ببین به این شکل نویگیشن بار ما، منیوی ما، دراپ داون منیوی ما می باشه. به اینجا یک اپلیکیشن داریم و یک انیمیشن داریم و فوتر داریم کپی رایت با تراب خان و باردر کوچک داریم. متوجه هستین این منیو است، دراپ داون منیو که ما جور کردیم. البته به این شکل کودش میبینیم. البته نه برو نه اینقدر کود بالایش اپلای شده، کار شده CSS جاوا اسکریپت. خب اینی جاوا اسکریپت است. اوپنینگ تگ اف اسکریپت باز میکنیم. document.add event listener. the document اضافه کو event listener. open parenthesis double quote down contain loaded contain load کو فانکشن اپلای شوه event. console log document referer if parent window document.referer index of http.com document referer index console.log document infer document.get element by id article link class name fade out. خب به این شکل کلیک میکنیم باز میشه. منیو است. وبسایت ما به این شکل است. اینجا ببینید اسکای وار است. این دیزاین ما جور کردیم. البته
دیزاین است ما جور کردیم فید اوت میشه به شکل وبسایت است، وب اپلیکیشن است، کودش از خود ما است، میتونید که استفاده کنید.